بزرگ مسکو نمایش جدیدی با عنوان UFO سیرکی از سیاره دیگر به نمایش گذاشته بود که با سیرکای سنتی روسیه فرق داشت. این نمایش سیرک داستان مردی بود که توسط آدم‌های فضایی تسخیر شده. این نمایش با جلوه‌های ویژه نمایش بصری بود با نورهای لیزر، نور نئون، بندبازی و آکروبات توأم با ضرب‌آهنگ‌های کوبنده. آدم تالن 10 سال است که با این سیرک کار می‌کند. او حرفه مادر و پدر بزرگش را که در این سیرک کار می‌کردند دنبال کرده. تالن اغلب در نقش دلقک برنامه اجرا می‌کند. ما 10 تا ماشین لیزر داریم، کلی نور و دستگاه‌های جدید. در این برنامه خاص حیوانی وجود نداره، ولی کارهای سخت دیگه ای هست. من به عنوان دلقک بازی نمی کنم. در این برنامه من به عنوان یه بازیگر حرفه‌ای کار می کنم. سخت‌تره ولی قوی‌تر و جالب‌تر. ویکتور کاچکین پاهایش را در خردسالی از دست داده، ولی در نمایش خود قدرت بازوها و بالاتنه اش را به رخ می کشد. لیودمیلا و تامارا تیچنکووا برای اولین بار در سیرک بزرگ مسکو هنرنمایی کردند. این دو خواهر اهل اوکراین که نزدیک به 2 متر و 10 سانتی متر قد دارند، در یک برنامه تلویزیونی اوکراین ظاهر شدند و توجه سیرک مسکو را به خود جلب کردند. تو اوکراین ما حتی یه بار هم سیرک نرفته بودیم. به خاطر همین نمیتونیم با شوهای دیگه مقایسش کنیم. ادگار زاپاشنی مدیر سیرک میگوید در نمایش جدیدشان بازیگران مهمان زیادی داشتند که این نمایش را منحصر به فرد کرده بود. نمایش UFO سیرکی از سیاره دیگر در مسکو 5 آوریل آغاز شد و 13 ماه پایان یافت. نازنین پایدار، صدای آمریکا.